امیدوارم که این فیلم آخرین فیلم کباب کوبیده رو ببینید. بهترین فیلم کباب کوبیده رو امروز میخوام براتون درست بکنم. لطفاً کامل دقت بکنید. با دیدن این فیلم هیچ وقت دچار مشکل نمیشید. نیاز به 2 تا گوشت داریم، گوشت گوسفندی و گوساله. اما مهم اینه که کدوم قسمت رو انتخاب بکنیم تا طعم بهتری به دست بیاریم. برای گوسفند باید بیایم از این قسمت لمفلپس که میبینید، البته هر مقداری که بالاتر بیایم قیمت این گوشت گرونتر میشه و هر مقداری که پایینتر بیایم قیمت این گوشت ارزونتر میشه. من حالا تیکه هاشم بهتون نشون میدم. بس لمفلپس نیاز داریم یا همون ریبز هم بهش میگن، اسمای مختلفی داره. اما اگه خواستید به قصابتون نشون بدید، از این قسمت نیاز داریم که ما گوشت داشته باشیم. گوشتایی که خارج از ایران وجود داره اکثریتشون عیناً گوشت ایران دنبه به اون صورت ندارن. به خاطر همین ما چربیمون رو از این قسمت تامین میکنیم، چون چربی مطبوع و خوشمزه‌ای داره و گوشت این قسمت باعث میشه که دیگه کبابمون سفت نشه. اما اگه بخوایم فقط از این قسمت استفاده بکنیم و کباب بزنیم، کبابمون پاره پاره میشه، خراب میشه و چربی خوبی هم نداره. اما در رابطه با گوساله چربی خوبی نداره، چربیش خیلی بوی بدی داره و زمانی که داخل کباب میره این چربی باعث میشه که کبابمون یه بوی بد بگیره و کباب رستورانی نشه. پس میایم برای گاومون از 2 قسمت من همیشه میگفتم انتخاب کنید. یکی شولدره، اما دیگه بعد این همه سال نظرم تغییر کرده. اگه میخواید یه کباب خوب در ماه 1 بار بخورید، یه قسمت خیلی خوب رو باید انتخاب بکنید. این قسمت چاکس که برای استیک هم استفاده میکنن قسمت خیلی خوبیه و بافتای چربی خیلی کمی داره، اما گوشتش نرم و قیمت خیلی مناسبی هم داره. قسمت های نرمتری هم داره ولی کباب کوبیده‌مون خیلی گرون میشه. حالا من قسمت های مختلفش رو بهتون نشون میدم. هم که عرض کردم خدمتتون این قسمته. هرچی هم که رو به پایینتر میاد، خب زایدگی های گوشتم بیشتر میشه. اما لحاظ چربی، برای تامین کردن قسمت چربی ببینید چه قسمت خیلی خوبی داره. حالا خواستید میتونید از همینم تو فیلم اسکرین شات بگیرید و برای قصابتون ببرید. در رابطه با جدا کردن استخوناش، عیناً آب خوردن، این از همدیگه به این شکل جدا میشه. استخونا رو بند میزنید. اگه خواستید میذارید روش گوشت میمونه، برای آبگوشت استفاده میکنید. نه، کاملا بهتون داخل فیلم نشون میدم که به راحتی این استخونا رو جدا میکنید. بس این از قسمت گوسفند، تامین کننده چربی و طعم خوبه. قسمت گوشت گوساله بافت خیلی نرمی داره و میبینید کاملا انگشت توش میره. قیمت مناسب، چربیای کم و یه گوشت با کیفیت. این کباب کوبیده رو اگه با این 2 تا قسمت انتخاب بکنید بزنید، یه گوشت خیلی خوشمزه و خوشخوراکی رو شما تهیه کردید برای اینکه تبدیل به کباب کوبیده بشه. پس این از قسمت گوشت شناسیش که دیگه این فیلم رو تموم بکنم و میریم داخل. بهتون میگم باقی کار رو باید چی کار بکنید. راستی یادتون نره فیلمای منو فقط داخل کانال یوتیوب و اینستاگرام خودم ببینید که آدرسش اینجا روی فیلم هستش. گوشت دنده رو بیرون بهتون نشون دادم. اینم از این یه پوستی داره که با انداختن دست میتونید این پوست رو جدا بکنید. این پوست رو استفادهش نکنید لطفا، یا خودتون یا قصابتون حتما بگید براتون در بیاره. خب حالا برای جدا کردنش انگشتتون رو میذارید. اینم چاقو رنجر تو ست ستایی داماسکوس هم هست، میتونید تو وبسایت بخرید، لینکش رو تو توضیحات براتون میذارم. انگشتتون رو میذارید به این قسمت و چاقو رو به سمت استخون فشار میدید و به راحتی استخون رو جدا میکنید و به همین شکل با کشیدن چاقو روی استخون گوشتا اضافی رو ازش جدا میکنید. این از این. حالا من همه رو جدا میکنم و برمیگردم. اون پوستا رو هم میگیریم. میبینید اینا پوستایی که نه هضم میشه نه خوردنش کار خوبیه. حالا یه روش دیگه هم میتونید که کلا دنده رو بکشید جدا بکنید. دنده ها رو بعد با چاقو بندازید کنارهاش و گوشتاشو به راحتی بگیرید. البته من اینا رو نمیخوام زیاد گوشتشو بگیرم، میدم پاپیا باش صفا میکنن. این از این. پس خب حالا کاری که میکنیم اینه، اینم کنار بذارم و استخونا رو جدا میکنیم. اگه قده چربی جایی داشته باشه قده هاشو میگیریم و میام سراغ خرد کردنش. حالا برای خرد کردنش به اندازه دهنه
چرخ گوشتم سعی میکنم که من اینا رو خوردشون بکنم. البته اینو بهتون میگم میتونید اینا رو از قصاب آماده بگیرید، ولی لذتی که آدم اگه این کارو خودش انجام بده خیلی بیشتره. حالا اینا رو هم به تیکه های ریز ریز به این شکل خوردش میکنیم. این بس شد پرونده گوشت گوسفندیمون. این اندازه برای دهنه چرخ گوشت من خوبه. حالا میام سراغ گوشت گوساله. گوشت گوساله هم به همین اندازه خورد میکنم و دیگه بریم سراغ گفتن مواد اولیه و کارو شروع کنیم. قبل از هر چیزی مهمترین نکته دهنه‌های چرخ گوشت برای مرحله اول. به این دهنه میگن نخودی. نخودی و مرحله بعد چیزی که داریم بهش میگن کبریتی. اینم این دهن است. این چرخ گوشت هم قیمت گرونی نداره. اینو از الدی خریدمش $20، اما الان تقریبا 3-4 ساله دارم استفادهش میکنم و خیلی هم ازش راضیم. پس نگران چرخ گوشت گرون قیمت نباشید. با یه چرخ گوشت معمولی هم میتونید کار بکنید. گوشتام گوشت گوسفندی از قسمت دنده و ریبز به این شکل اینجا خوردش کردم، آماده کردم و این قسمت هم گوشت گوساله است. 50-50 با همدیگه ترکیبشون میکنم. این از این. برای هر 1 کیلوگرم، این الان 1 کیلوگرم دقیقاً وزنش کردم، نیاز به 250 تا 300 گرم تفاله پیاز دارم، یعنی پیاز آب گرفته شده. در رابطه با اون برای هر 1 کیلوگرم در رابطه با نمک اگه 250 گرم زدید 12 گرم نمک بزنید. اگر 300 گرم پیاز بهش زدید بهش میتونید تا 15 گرم هم نمک بزنید. اما فراموش نکنید کسایی که تو خونن لطفاً بین 200 تا 250 گرم شما پیاز آب گرفته بهش بزنید. اما در رابطه با فلفل قرمز، فلفل قرمز فقط یه نوک کوچیک قاشق ازش میخوایم، تقریبا نیم گرم، برای اینکه کمک به پخته شدن گوشت و نرم کردنش و مزه و طعمش بکنه. اما فلفل سیاه هم برای هر 1 کیلوگرم نیاز به تقریبا 2 تا 3 گرم فلفل داریم. بعضیا 4-5 گرم هم میزنن، اما شما سعی کنید که همون 3 گرم رو بزنید. این از این. حالا اولین کاری که میکنم میام چیکار میکنم؟ نمکم رو اضافه میکنم. بیام سراغ نمک. من نمک رو 1 دقیقه من وزنش کنم و فقط میخوام بهتون نشون بدم که 12 تا 13 گرم نمک چقدر میشه. الان رو ترازوم دیجیتاله، یه ترازو خیلی دقیقی هم هست. این 12 این الان شد 13 گرم نمک، رفت بالا. الان میزون 14 گرمه. پس من 14 گرم نمک زدم. تفال پیازم رو سعی میکنم بهش 300 گرم بزنم. اینم از نمکم. خب حالا کاری که میکنم، حرکت بعدی فلفلم من بهتون نشون بدم. اینم از فلفل سیاه 2 گرم. من همین 3 گرم رو ترجیح میدم که بیشتر نشه. ببینید 3 گرم فلفل میزانش انقدر میشه. میخواید کباب بیرون بزنید دیگه، خوشمزگیش هم مثل کباب بیرون بشه. بس لطفاً کامل رسیپی رو رعایت بکنید. میام قسمت بعدی فلفل. اما در رابطه با فلفل قرمز بهتون بگم من پیشنهادم همین میزانه. ببینم اصلا گرمم نشده هنوز، یعنی از نیم گرم کمتره. من پیشنهادم این مقدار فلفل قرمزه. اینم از فلفل قرمزم و اینا رو جمع میکنم و برمیگردم. گوشت رو با نمک و فلفل مخلوطش کردم. میبینید دیگه اینا زحمت چنگ زدن رو کم میکنه و مطمئنم که به همه قسمت ها به یه اندازه رفته. گوشت گوساله و گوسفندم تو همین قسمت با هم ترکیب شدن. حالا میریم چیکار میکنیم؟ چرخ درشت میزنیم. صدای چرخ گوشت زیاده، سعی میکنم فیلمو قطعش بکنم و دوباره براتون بگم. چرخ نخودی رو به گوشت زدیم، یه ماساژ حسابی بهش میدیم. به این شکل، منظور از حسابی 2-3 دقیقه است ماساژ میدیم. چسبندگی رو ببینید کنده نمیشه، نه جوش شیرین نیاز داره نه چیزی. ببینید به این شکل.
اگه گوشت خوبی انتخاب بکنید و تو زمان مناسبی چرخش بکنید، مطمئن باشید چسبندگیش بالا. زمان مناسب که یه گوشت نباید داغ کنه، گوشت باید خنک باشه. حالا این گوشت رو میذارمش کنار، میام سراغ پیازام. پیازارم سعی میکنم که با همین دهنه بزرگ چرخش بکنم و بعد اینکه چرخ کردم به مدت 2 تا 3 ساعت تو یخچال میذارم، چون های اسیدش میاد پایین، پیاز شیرین تر میشه و بعد با گوشتمون مخلوط میکنم. اگه پیاز رو بردارید درجا چرخش بکنید، یا رندش بکنید بزنید به گوشت، کبابتون هیچ وقت طعم کباب بیرون نمیگیره. اینو من جدا روش دارم تاکید میکنم. منظور از شیرین شدن هم این نیستش که میشه نقل انقدر شیرین میشه، یعنی میزان اسیدش میاد پایین، ما اصطلاحا بهش میگیم شیرین شده. اونقدر مسیجش هم برای ما شیرین نشد، خیلی منتظر شدیم، ولی منظور از شیرین شدن یعنی میزان اسیدش میاد پایین و گوشت رو نمیبره. حالا اینم با همین دهنه چرخش میکنم و برمیگردم. ترازو روی صفر الان، فقط میزان رو نشون میدم برای کسایی که خونه ترازو ندارن. پیازی که بمونه استراحت کنه رنگش این شکلیه، رنگش شفاف نمیشه، رنگش مات میشه. اینم تقریبا 300 گرم پیاز آب گرفته شده است. ببینید اینا رو که بعداً به مشکل نخورید. میبینید exactly 300 گرمه. این از این. پس 300 گرم پیاز میشه اینقدر، یعنی اگه بخواید تو دست مشتش کنید میتونید مشت کنید. برای آبگیری کردنش هم اگه تو منزل هستید با این پارچه ها میتونید وسط پارچه بذارید به این شکل، بعد فشارش بدید، آبشو ازش به راحتی جدا بکنید. اینو بذارم کنار. حالا گوشتمون از توی یخچال در آوردم، مرحله به مرحله. ببینید گوشتمون از توی یخچال در اومده خنک، پیازم بهش اضافه میکنم. حالا دهنه چرخ گوشتم من عوض کردم، رفتیم رو دهنه کبریتی. حالا دیگه این کباب به محض اینکه چرخ بشه آماده اینه که سیخ گرفته بشه. تازه اگرم دیدید داغ کرده، چون چرخ گوشت اگه خوب نباشه گوشت داغ میکنه. چرخ گوشتتون مطمئن بشه که دهنتون رو کامل سفت بستید. البته اگر قصابی بگیرید که اونها این اشتباه رو هیچ وقت نمیکنن. میزان پیاز مخلوط شده با گوشت ببینید اینجور شیرین هم نداره، به راحتی به دست داره میچسبه، یعنی رو سیخ کبابم به راحتی چسبیده میشه. حالا این درشته. حالا کاری که میکنم خودم آماده چرخ کردنش میکنم، چرخ میکنم و بهتون تو مرحله بعد نشون میدم. این گوشت چرخ شد، آماده است. زعفرون رو بعضیا با میزنن و چرخ میکنن، اما به نظر من این کار اشتباهه. الان موقع اضافه کردن زعفرونه. یه مقداری هم زعفرون بهش اضافه میکنم، میخوام کوبیده یا زعفرونی بزنم. حالا در رابطه با هم چنگ زدنش ببینید اینجوری بکشید پایین، رو به پایین. میبینید این خیلی متفاوته نسبت به اینکه شما بردارید اینجوری، نه، بزنید به ته ظرف بخوره و کاملا چربی رو کف ظرف باید ببینید شما. این از این. حالا اینو همش میزنم. بعد اینکه هم زدم، الان تو استرالیا ساعت 10 میذارم بشه ساعت 12 و سیخ میگیرم و بهتون نشون میدم. توی یخچالم گذاشتی سعی بکنید که روش پلاستیک بکشید و هوا نگیره. نگاه کنید این کباب نه میریزه نه خراب شدنیه. زعفرونی هم که بهش زدم عطرش رو تاپ میمونه و موقع خوردن کاملا احساس میشه. میریم سراغ سیخ گرفتن. یه تیکه کباب گوشتمون رو برمی‌داریم، به صورت استوانه در میاریم، سیخو از وسطش به این شکل. اگه نمیتونید سیخ بگیرید رد میکنید تا انتها برسه. از اینجا 2 انگشت فاصله میذارید. خب حالا اومدیم سراغ این قسمت. باید کباب رو به پایین با باز و بسته کردن دست بکشیم تا رو به پایین بره. ببینید فقط داره دستم باز و بسته میشه. این از این. میام این کارو از این ورم انجام میدم. دستم رو باز و بسته میکنم و حالا موقع بند زدنه. حالا دستم رو فشار میارم روش. این سیخ کبابی که براتون گرفتم، اینو میبینید وزنش تقریبا 120 گرمه. روی سیخ جوجه کبابم زدم. ببینید این یعنی با این هیچ تفاوتی نداره. اینم سیخ نازک. بس سیخ مهم نیست، نحوه سیخ گرفتنه. اینم یه سیخ کباب پهن و بزرگ. حالا میریم روی آتیش میپزم و همونجا با خودتون خداحافظی میکنم.
از ثانیه که کباب رو میذاری تا اشک کباب در بیاد کبابا رو تون برمیگرده. اینم همون سیخ نازک است که فکر نکنید رو این سیخ نازک بزنید میریزه. ببینید به این شکل کباب تا وقتی که اشکش در بیاد حتما باید برگردونید. تقریبا 5-6 ثانیه که موند کباب برمیگرده. حالا چرا بادبزن هی حرکت میکنه شعله رو اینور اونور میکنه که جایی رو روسوزش نکنه به این شکل. حالا اینم از پختنش. ببینید حتی منم که حرفه‌ای ام تون برمیگردونم کبابو. چرا برمیگردونم؟ برای اینکه کبابم اولا یه دست بپزه و موقع پختن اگه یه طرف بپزه اونور پاره میشه. به خاطر همین باید کباب هر دو طرفش با همدیگه همزمان بپزه. حالا من دوست دارم شعلم یه مقداری زیاد باشه با کباب گازی که کار میکنم، یه مقداری طعم اسموکی کبابام بگیره. این از این فیلممون دیگه همینجا به پایان میرسونمش. امیدوارم که شما هم کباباتون رو درست بکنید و حالش رو ببرید. اینم از کباب ما، خیلی خوشمزه، خوش عطر و خوش رنگ و بو شده. دوستتون دارم. هر کجای دنیا که هستید شاد و خرم باشید. دوستایی هم که میخوان به چنلمون کمک بکنن میتونن به پیپلمون کمک بکنن. لینک پیپلمون هم میذارم برای حمایت از چنل، میتونید این کار رو انجام بدید. دوستتون دارم. بهترینا رو براتون آرزو میکنم.